اولین ناو هواپیمابر ترکیه برای آغاز خدمت نخستین ناو هواپیمابر خود به اسم TCG آنادولو آماده میشه. ناو هواپیمابر آنادولو که قرار کشتی پرچمدار ناوگان دریایی ترکیه باشه، توانمندی‌های نظامی این کشور رو تقویت کرده و ترکیه رو به یکی از معدود کشورهای دارای ناو هواپیمابر ساخت داخل تبدیل میکنه. ممنونم که مثل همیشه با لایک و کامنتاتون به ما انرژی میدید. اما آنادولو چیزی بیش از نخستین ناو هواپیمابر ترکیه خواهد بود. این اولین ناو هواپیمابر جهان با ناوگانی از هواگردها خواهد بود که بیشتر از پهپادها تشکیل شده. آمریکا در سال 2019 ترکیه رو از برنامه دریافت جت جنگنده پیشرفته F-35 کنار گذاشت. به همین دلیل دست آنکارا از جت‌های جنگنده برای ناو هواپیمابر جدید خود کوتاه باقی میمونه. اما مقامات رسمی ترکیه مصمم به استفاده از هواگردهای بال ثابت در ناو هواپیمابر آنادولو بوده و برای پر کردن این شکاف بر صنعت پهپادی توانمند کشور متمرکز شدند. با طول 232 متر، پهنای 32 متر و قابلیت جابجایی وزن 27436 تن، آنادولو بزرگترین کشتی جنگی نیروی دریایی ترکیه محسوب میشه. این کشتی توانایی حرکت با بیشینه سرعت 20 گره دریایی یعنی 31 کیلومتر بر ساعت رو داره. برد حرکتی اون 9000 مایل دریایی یعنی 17000 کیلومتره و میتونه برای 50 روز در دریا فعالیت کنه. آنادولو یک ناو هواپیمابر اختصاصی محسوب نمیشه، بلکه یک کشتی تهاجمی آبی خاکی، به طور خاص یک عرشه فرود هلیکوپتره. طراحی آنادولو بر اساس کشتی تهاجمی آبی خاکی اسپانیایی خان کارلوس یک صورت گرفته. سفارش ساخت ناو هواپیمابر آنادولو در سال 2015 ارائه شد. در آوریل 2019 به آب انداخته شد و قرار بود که خدمت خود رو از سال 2021 آغاز کنه. اما به دلیل همهگیری بیماری کووید 19 با تأخیر مواجه شد. در زمان ارائه سفارش قرار بود آنادولو از ناوگان هوایی متشکل از جت‌های جنگنده رادارگریز F-35 برخوردار باشه. ترکیه از شرکای سطح 3 در برنامه F-35 به رهبری آمریکا بود و شرکت‌های ترکیه‌ای حدود 900 قطعه برای این هواپیما می‌ساختند. تا سال 2019 ترکیه 1.4 میلیارد دلار به این برنامه کمک کرده بود و 6 فروند از 30 فروند F-35A سفارش داده شده خود رو دریافت کرده بود. اما به دلیل خرید سامانه موشکی S-400 از روسیه از برنامه F-35 کنار گذاشته شد. مقامات آمریکا و ناتو نگران بودند که این سامانه میتونه برای جمع‌آوری اطلاعات در مورد جنگنده F-35 استفاده بشه. از اونجایی که ترکیه یکی از کشورهای پیشرو در زمینه توسعه پهپادهای نظامی محسوب میشه، پس از کنار گذاشته شدن از برنامه F-35 استفاده از پهپادها در کشتی آنادولو مد نظر قرار گرفت. آرایش ناوگان هوایی کشتی آنادولو همچنان به طور دقیق مشخص نیست، اما به نظر میرسه بیشتر از پهپادهای بارکتر TB3 تشکیل خواهد شد که توسط شرکت دفاعی بایکار ترکیه تولید میشه. کیزیلالما پهپاد دیگه‌ایه که انتظار میره در ناوگان هوایی کشتی آنادولو حضور داشته باشه. این یک پهپاد جنگی مجهز به پیشرانی جت و در حال توسعه است. کیزیلالما نیز ساخت شرکت بایکاره و از اون به عنوان پهپاد جنگنده نام برده میشه. این پهپاد برد 500 مایل دریایی، سقف پرواز 35000 پا، توانایی حمل 1.5 تن محموله و سرعت کروز 6 ماخ رو ارائه میکنه. آنادولو برای پشتیبانی از زیرساخت‌های عملیات پهپادها مثل ایستگاه‌های کنترل پهپاد با پایانه‌های ماهواره‌ای برای ارتباط دوربرد کمی اصلاح میشه. یک سامانه غلطکی برای کمک به پرتاب پهپادهای بارکتر TB3 روی عرشه نصب میشه و یک سامانه مهار نیز برای کمک به فرود ایمن پهپادهای کیزیلالما در نظر گرفته شده. تورهای ایمنی نیز برای فرود پهپادهای TB3 در دسترس خواهد بود.
افزون بر پهپادها، آنادولو میزبان هلیکوپترها از جمله مدل T-129 آتاک خواهد بود. همچنین نیروی دریایی ترکیه رزمایش‌هایی رو با حضور هلیکوپترهای تهاجمی AH-1W سوپر کوبرا و هلیکوپترهای SH-70B روی عرشه آنادولو انجام داده. به گفته وزارت دفاع ترکیه کشتی آنادولو میتونه در مجموع تا 94 خودرو رو حمل کنه. این شامل خودروهای زرهی مثل تانک آلتای و ناوچه‌های آبی خاکی میشه که میتونن از قسمت عقب کشتی خارج بشن. ناو آنادولو همچنین میتونه 700 سرباز رو حمل کرده و دارای بیمارستانی با 30 تخت خوابه. ناوگان هوایی کشتی آنادولو ممکنه بر اساس مأموریت تغییر کنه. به گفته وزارت دفاع ترکیه این کشتی میتونه 24 هلیکوپتر و تا 80 پهپاد رو حمل کنه. اولین ناو هواپیمابر ترکیه با وزن حدود 60,000 تن و قابلیت حمل 50 پهپاد و جنگنده به بزرگترین ناو جنگی این کشور تبدیل خواهد شد. این ناو هواپیمابر به طور کامل با منابع داخلی ساخته میشه. اولین ناو هواپیمابر ترکیه 60,000 تن وزن داره. برای مقایسه بد نیست بدونید که ناو جرالد آر فورد با وزنی بیش از 100,000 تن بزرگترین ناو هواپیمابر جهان محسوب میشه. ناو هواپیمابر ترکیه دارای 3 باند پرواز خواهد بود که 2 باند برای برخاستن و 1 باند برای فرود هواپیماهای اختصاصی یافته. در بلند مدت مهندسان ترکیه قصد دارند سیستم پرتاب خانگی جایگزین رمپ اولیه کنند. به گفته رسانه‌ها این ناو هواپیمابر ترکیه میتونه تا 50 فروند هواپیمای جنگی رو حمل کنه که 20 فروند روی عرشه و 30 فروند دیگه در آشیانه قرار میگیرن. این ناو از هواپیماهای جنگنده سبک هورجت و پهپادهای جنگی آنکاسر که توسط صنایع هوافضای ترکیه توسعه یافتن استفاده خواهد کرد. همچنین گزارش‌های اولیه حاکی از اینه که ترکیه قصد داره نسخه دریایی از هواپیمای جنگنده نسل 5 کان رو توسعه بده که در نهایت روی این ناو مستقر خواهد شد. از نظر مشخصات فنی این ناو 285 متر طول داره و با وزنی حدود 60,000 تن در دسته ناوهای هواپیمابر متوسط قرار میگیره. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با آن همراه بودید. متشکرم که با لایک و کامنت به ما انرژی میدید. تا یه ویدیو دیگه بدرود.